راهرو ورودی رو میبینیم و شرکت ماهک صنعت ملی پست رو میبینیم اینجا و این ور هم شرکت حمل و نقل گشایشبار کرج رو میبینیم. نگاهیم و اون بره غرفه بندازیم شرکت نیکتک منطقه اقتصادی فرودگاه پیام رو میبینیم. شرکت پارتیان ترابر پارس رو میبینیم و شرکت روژینا کارتون که چاپ و بسته‌بندی محصولات رو انجام میده. بریم به این قسمت از شرکت پیام رو بازم داریم و اولین گمرک تخصصی نووا، سالن همایشات و شرکت اطلس ایر رو داریم که پرونده بسیار زیبایی رو میبینیم اینجا و بریم برای قسمت های دیگه.